بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی حبیبنا رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. حقوقی رو اسلام برای هر بزرگسالی ضمانت کرده که از این حقوق گفتیم احترامش هست، اکرام بزرگسالان، سلام کردنشون، صدا زدنشون با لطف و با نرمی و با رحمت، در مجالس و در سخنها پیشی دادنشون، مراعات وضعیت جسمانی و ضعف و صحت و مشاعر و اینهاش و دعا برای اونها. و مورد بعدی تأمین زندگی خانوادگی هست که باید یک بزرگسال در بین خانواده در بین خانواده باید زندگی کنن، نه در خانه سالمندان، نه در خونه در روستا دور افتاده کسی ازشون خبر نداره که مردند یا زنده، نفقه کاملشون. و در عین حال اگر موردی براشون اومد، مثلا مشکلی، باید مثلا پسر یا دختر یا بچه ها احساس کنند که خودشون و مال و ثروتشون مال پدرشون هست. یکی اومد پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم شکایت که یا رسول الله ان لی مالا و ولدا، من زن و بچه دارم، زندگی دارم، مال و پدری دارم، این پدرم اومده و میگه همه مال ما میخواد تصاحب کنه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که انت و مالک لابیک، تو و مال و ثروتت مال پدرت هستید. این که پدرم اومده تصاحب کنه یعنی چی؟ تو اصلا کی بودی؟ همین پدر نمی بود که تو نمی بودی. و مورد بعدیش رعایت اجتماعی، دید و بازدیده ها و احوال پرسی جامعه و اینجور مسائل. و مورد بعدیش اجازه کار و فعالیت دادن. به هر حال بازنشستگی معنای به اصطلاح مرگ نیست. خیلی وقتا هست قانون بازنشستگی اصلا در جوامع ما یه قانون ظالمانه هست. همه مردم که طبیعتشون یکی نیست. کسایی هستن که در 60 سالگی خلاص میافتند به زمین، کسایی هستن که تا 90 سال رو پای خودشون زنده و شاد و شنگول هستند. پس اینها رو وقتی شما میایید 60 ساله به اصطلاح بازنشستش میکنید، نیست 30 سال بقیه عمرش که مثلا شاد است و سرحال است، باید فضای کاری براشون ایجاد کنیم تا ابراز شخصیت خودشون رو بکنن. و نقطه بسیار مهمی که خیلی ازش تغافل میکنن اون هست که پیرمردا و پیرزاله ها رو وقتی که به اصطلاح تنها میشن، وقتی یکی از پدر یا مادر وفات میکنه، اونها رو ازدواج بدیم. بعضیا هستن که خیلی ظلم میکنن، وقتی که مثلا یکی از طرفین ازدواج کرده، خانم یا آقا به اصطلاح وفات کرد، طرف 40 سالش هست، 45 سالش هست، 50 سالش هست، الان جلوی روش شاید 30 سال دیگه هم جلوی روش باشه. کسی که مثلا در 50 سالگی همدمش رو از دست داده، در 20 سالگی ازدواج کرده، یعنی 30 سال زندگی مشترک داشته، 30 سال دیگه جلوی رو داره. الان ما بیاییم به اصطلاح به بهانه‌های واهی که کسی جای به اصطلاح مادر ما رو که میخواد بگیره و از این مزخرفات، این کسی که به اصطلاح همه زندگیشو برای ما فدا کرده، این رو ممانعت میکنیم، نمیذاریم که ازدواج کنه یا ازدواجش نمیدیم. واقعا ظلم کردیم به اون و حق صله رحمی رو به جا نآوردیم. و الان این مادر یا این پدر میخواد که 30 سال آزگار دیگه رو تنها زندگی کنه بدون همدم و به اصطلاح چه دردها خواهد کشید، چه احساس غربتها خواهد کرد و چه بیماری ها نتیجه این زندگی تنهایی براش میاد که همه اینها جوانها، پسرها، خانواده، جامعه، محله، همه اینها در این جنایت شریک هستند. پس بیاییم دست به دست هم بدیم و یادمون باشه که این شناسه دخول ما در اسلام هست که من لم یوقر کبیرنا فلیس منا. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که هر کسی توقیر و احترام و بزرگمنشی و بزرگواری بزرگسالان رو نگه نداره، اون از ما مسلمون ها نیست.